80 ضرب در 2 کنیم میشه 160,000 تومان به پول ایران. الان تیر ماه 1403 هستیم. مطمئنا قیمت ها بالاتر میره. حالا تخم مرغا دونه 6 لیر 2 زرده هم هست. شاکامه یعنی شوخی میکنی؟ سلام بچه ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به یک ویدیوی دیگه از ازمیر لایف استوری. امروز دارم میرم بازار روز میوه و تره بار. تصمیم دارم که از قیمت میوه و سبزیجات و اینا، یعنی اقلامی که روزانه استفاده میشه دیگه، همه استفاده میکنن، از قیمت اونا بهتون بگم. تو ترکیه مخصوصا حالا تو شهر ازمیر خیلی تفاوتی با شهرهای دیگه ترکیه نداره. حالا تو استانبول یه کمی ممکنه که گرونتر باشه، یه 10% اینا، ولی تو ازمیر و بقیه شهرهای دیگه تقریبا برابره. هر روز هفته بازارا هست، مثلا یه روز شنبه بازاره، یه روز جمعه بازاره، یه روز دوشنبه بازاره و تو تمام محله ها و مناطق ترکیه هستن اینا. انقدر این بازارها اینجا خوبه، هر کسی که میاد مثلا ترکیه زندگی میکنه دوست دارن، مشتاق میشن. خود ترک ها همیشه میان از این بازارها خرید میکنن به خاطر مرغوب بودن جنس هاشون. به خاطر همین دوست دارن که پیدا کنن تو محلهشون، ببینن مثلا کجا هست. مثلا الان تو این محله هستن، چند شنبه ها این بازار هست، یا جای دیگه میرن مثلا بازارها بزرگتره کوچیکتره، میخوام ببینن که بازارهای بزرگتر تو کدوم منطقه هست. ما اینا رو همه رو، روش پیدا کردنش رو یا اینکه تمام بازارها رو توی کانال تلگراممون گذاشتیم. توی اینستاگرام هم که به همین اسم ازمیر لایف استوری، تلگرام هم به همین اسم هستیم. اگه دوست داشتین اونجا ما رو دنبال کنین که اطلاعات خیلی خوبه به دست میاریم. هرچی اول وقت تر بیایم اینجا جنس ها مرغوب تره، ولی خب قیمت ها معمولیه. ولی هرچی به آخر وقت نزدیک بشیم جنس ها قیمتش میاد پایین تر، یا میبینی حتی نصف هم میشه، ولی خب دیگه اونقدر تر و تازه و دستچین و فلان نیستش. الان این بازاری که من اومدم یک شنبه بازاره، یه بازار کوچولو موچولوه، ولی مثلا ما یه بازاری داریم چهارشنبه بازار که تو منطقه بستانلی ازمیر برگزار میشه. اون خیلی بازار بزرگیه، کفش، لباس زیر، لباس رو، نمیدونم پیرهن مجلسی. حالا پیرهن مجلسی که شوخی کردم، ولی به غیر از میوه و سبزیجات یه عالمه چیز میز دیگه هم هست. این بازار کمتره، همینه چیزایی که داره. ولی تو اون بازارهای بزرگ کلی لوازم چوبی یعنی مثلا سینی و تخته و اینطور چیزا منظورم هست. کادویافای خونگی هستش، اینجوری بسته بندی های کوچولو کوچولو میکنن خودشون میفروشن. اینم نونای یوفکا هستش که میپزن و خونگی میارن اینجا میفروشن. دونه 15 لیر. Halili kiraz. تشکر ازت. بیا بگی قیمتشو بچه ها. گیلاس مثل ماه میمونه، کیلوی 80 لیر. 80 ضرب در 2 کنیم میشه 160,000 تومان به پول ایران. ببین چقدر درشته. بهتون میگم یک دونه خراب توی این میوه ها نداره. انگور رو بگیر. نه کدار؟ یوز. کیلوی 100 لیر. این خب چیز اومده دیگه، چی میگن، نوبرونه اومده. اینم آلوه تو ایران هم هست، توشو نگاه کنید. کیلوی 40 لیر. و فروشنده ها مهربون، خوش برخورد، مؤدب. یعنی من ندیدم، حالا همه جور آدمی همه جا پیدا میشه، ولی واقعا من به غیر از این ندیدم. یاده یوتیوب ازمیر لایف استوری. بچه ها گوجه فرنگی بچه ها نگاه کن چه گوجه. کیلوی 20 لیر.
کیلوی 20 لیتر. خدای این گوجه رو میدن ایران کیلوی 40,000 تومان. نمیدونم، من اصلا اطلاع ندارم. باشه یه چیزی هم این وسط بهتون بگم، اونم اینه که خرید از این بازارا هیچ ربطی به اینکه آدم پولدار باشه کم پول باشه هم اینا نداره. همه جور آدمی تو این بازارا خرید میکنن به دلیل ارگانیک بودن محصولات و تازه بودنش. حالا قیمتش هم مغروم به صرفه تر از جاهای دیگه است. یعنی توی فروشگاه کارفور و میگروس واقعا میوه و سبزیجات به این تازگی نیست. الان اینجا هندونه داره، اما هندونه هاشون مثل هندونه ایران نیست. بعضی وقتا هم هندونه ایران میارن. این 2 تا هندونه 50 لیتر. الان تیر ماه 1403 هستیم. مطمئنا قیمت ها بالاتر میره. حالا سال پیش که کمتر بود، خیلی کمتر بود قیمت ها. حتما سال دیگه هم اضافه میشه. البته که قول دادن که تورم رو کنترل کنن. یه ویدیو هم ساختیم در مورد تورم ترکیه، حتما اونو ببینین، میذارم این بالا براتون. و اینکه یه ویدیو دیگه هم در مورد هزینه های زندگی 1 ماه ما در ترکیه که همون هزینه های جاری و روزمره زندگی هستش، اونم پیشنهاد میکنم که ببینید. تخم مرغا دونه 6 لیتر 2 زرده هم هست. شاکامه؟ یعنی شوخی میکنی؟ نه شوخی نمی کنیم. دونه 6 لیر به پول ما میشه، اگر 2000 تومان باشه لیر ایران، لیر به تومن میشه دونه 12000 تومان، ولی 1800 تا 2 حساب کنین دیگه. سیب زمینی کیلویی 15 لیر. پیاز هم گذاشته کیلویی 15 لیر. ولی تو این بازارها معمولا باید دور بزنی دیگه، هم پایین‌تر مثلا با 5 لیر اختلاف، با 3 لیر اختلاف، یا مثلا یه ذره درشتر ریزتر پیدا میکنید. یه خاطره یادم افتاد از ایران، این تره بار و اینا که میرفتم. ما منطقه‌ای که تهران زندگی میکردیم بچه‌ها، اونجا تره بارش میرفتم من و به شدت متنفر بودم ازش. اولا هرچی میوه آشغال و گندیده بود این مرتر این داره خوشو پاره میکن. آقای خیلی داشت داد بیداد میکرد، گفتم بیام این وقت. داشتم اینو میگفتم، تره بار اونجا میرفتیم، من میرفتم، یعنی اولا که هرچی میوه گندیده و خراب بود اونجا گذاشته بود، یعنی آشغال ترین میوه رو می آوردن اونجا. میگم با اینکه منطقه خوبی بودیم. دوم این که مثلا میگفتی 1 کیلو میخوام، تا 2 کیلو رو نمیکرد تو پاچت ولکن نبود. بابا من 1 کیلو میخوام 2 کیلو نمیخوام. ولی اینجا 1 دونه هم اضافه نمیندازن. حتی اگه 1 دونه هم اضافه بندازن، مثلا تو میتونی بگی نه من نمیخوام، مثلا من دقیقاً 1 کیلو میخوام. یکی این بود. یکی هم این که واقعا فروشنده هاش خب قشر کارگری بودن که واقعا هم مؤدب نبودن، همین که نگاه خیلی بدی داشتن. یعنی تو باید پوشیده ترین لباس رو میپوشیدی، بلند میشدی میرفتی تره بار خرید کنید. ولی الان اینجا اصلا اون مدلی نیستن، یک نگاه کجی بهت نمیکنن، بسیار بهت احترام میذارن. میگی 1 کیلو میخوام 1 کیلو میدم، میگی نمیخوام اصلا برمیگردونه. حتی ما اینجا پس هم دادیم، یه چیزی رو خریدیم رفتیم جلوتر مثلا دیدیم گرونتر داده بهمون، حتی پس هم دادیم. یک عالمه تنوع زیتون هست، از 110 لیر کمترینش شروع میشه تا 220 لیر اون سبزا هستش. و چیزی که اینجا پرطرفداره بچه‌ها زیتون سیاهه، حتما زیتون سیاه. اینم پرتقالیه میگه. تشکر ده. زیتون هم نداریم بگیریم. بچه‌ها پنیر کپکی، هیچ وقت این پنیرها رو امتحان نکردم ولی کپکیه. پنیرم کیلویی 120 لیر و 110 لیر. این پنیرهای بازه. اینا شبیه پنیر تبریزی خودمونه، کیلویی 260 لیر. تشکر. اما فکر کنم سبزی اینجا از ایران گرونتر باشه بچه ها. من 4 تا دسته
ریحون برداشتم، یه دونه ریحون بنفش، 3 تام ریحون سبز، ایناش شد 100 لیر، یعنی 200,000 تومن. کاهو هم یه دونه گرفتم، کاهو دونه‌ای 20 لیر دونه‌ایه. اینم که گیشنیزه که اینجا نیست، ما اینو اینجا میبینیم خوشحال میشیم. میگم قیمت ها فرق میکنه. این الان دونه‌ای 50 هندونش، این یکی هم دونه‌ای 70، ولی اون یکی قبلی دوتاشو میداد 50 لیر. خب بچه‌ها اگر ویدیو رو دوست داشتین ممنونتون میشم که لایکمون بکنین، کمک بزرگی میتونه بکنه بهمون این لایک های شما. اگر سابسکرایبمون نکردین سابسکرایب کنید که ویدیوهای بیشتری از زندگی در ترکیه و شهر ازمیر از ما ببینین. متشکرم که تا آخر ویدیو همراهمون بودین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.